دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. چند تایی زن تو سالن میرفتن و میومدن. اونا کارهای داخل خونه رو میکردن. یکیشون تا منو دید، ابروهاش پرید بالا و گفت: تابان، اینجا چی کار داری؟ فرصت جواب نداشتم، چون رحیمه از دور اشاره زد که برم پیشش. بدو رفتم پیشش که گفت: انگار خطات زیادی بزرگه. برو داخل ببینم چه دست گلی به آب دادی. دری که پشت سرش بود و باز کرد و من رفتم داخل. اتاق خیلی بزرگی بود و 2 فرش بزرگم کفش پهن بود و 2 صندوقچه نقش و نگارین بالای اتاق بود که عجیب خودنمایی میکرد. گوشه اتاق 1-2 دست رخت خواب بود و پرده های سفیدی هم به پنجره ها زده شده بود. هاجر خانم بالای اتاق نشسته بود و کنار دستش سماور قشنگی گذاشته بود و یه سینی مسی و استکانای کمرباریک توش بود، جوری که آدمو وسوسه میکرد بشینه و چای اونجا بنوشه. رحیم پشت سرم اومده بود و درو بسته بود، ولی هاجر خانم نگاش کرد و گفت: رحیمه، تو بیرون باش. رحیمه هم با این که معلوم بود اصلا دلش نمیخواد، ولی به اجبار چشم میگفت و بیرون رفت. انگار روزا از اونی که فکر میکردم بدتر بود و کم کم ترس عجیبی داشت میشست به جونم. هاجر خانم از جا بلند شد و اومد سمت من و گفت: زبون نداری؟ چی خانم؟ میگم زبون نداری دختر؟ یادت ندادن جایی وارد میشی سلام کنی؟ دست باچه گفتم: آهان ببخشید، یهو اومدم یادم رفت. سلام خانم. جوابمو نداد و گفت: خب تعریف کن. چی رو؟ دستاشو به سینه‌اش زد و رو به روم قرار گرفت و گفت: هنراتو. هنر؟ اینقدر هرچی میگم تو تکرار نکن. جواب درست بده به من دختر. آخه خانم جان، من نمیدونم چی میگی تا جواب درستی بدم. یهو دستش آورد زیر چونم و اونقدر محکم گرفت و سرمو بالا برد که درد کل وجودمو گرفت و گفت: هنوز من نمردم که تو و امثال تو بتونن هر غلطی خواستم بکنن. فهمیدی؟ سری به نشونه مثبت تکون دادم که چونمو ول کرد و ادامه داد: 2 روز وقت داری جلو پلاستو جمع کنی و از اینجا گورتو گم کنی. با وحشت نگاش کردم و گفتم: برم؟ کجا؟ هر گورستونی که میخوای. فقط برو. دیگه نمیخوام ببینمت. چرا برم خانم جان؟ خبطی کردم. جوابی نداد و رفت سمت یکی از صندوقچه ها. درشو باز کرد و شروع کرد به گشتن دنبال چیزی. قلب من اما تون میزد و به این فکر میکردم که میخواد چی به هم نشون بده که یهو برگشت سمتم و گفت: بیا بگیر. اینم پول. بگیر و برو. هرچی دورتر بشی بهتره. با تعجب به پولای توی دستش که مقدار کمی بود نگاه کردم و گفتم: آخه خانم جان، من جایی ندارم برم. اصلا چرا باید برم؟ اخماش بیشتر تو هم رفت و نیشگونی از بازوم گرفت که آخم در اومد و گفت: به من ربطی نداره. وقتی واسه پسرم سوسه می اومدی باید به این چیزا فکر می کردی. یهو یخ کردم. از کجا فهمیده بود؟ نکنه تو این مدت واسم به پا گذاشته بود و همه چیزو می دونست. وای خدایا، اینجور که بدبخت می شدم. اما نه، من نباید کم می آوردم. واسه همین تمام جسارتمو جمع کردم و گفتم: سوسه؟ من؟ واسه کی؟ خوبه یه جور خودشو میزنه به اون راه، انگار واقعا چیزی نبوده. چی کار کردی رسول دست گذاشته روت؟ هان؟ با این حرفش تو دلم واسه لحظه عروسی به پا شد. پس رسول با مادرش حرف زده بود که هاجر خانم اینجور مثل اسفند روی آتیش شده بود. خودمو نباختم و گفتم: خانم جان، من اصلا رسول خانو میبینم؟ نبایدم ببینی. تو رو چه به رسول خان؟ خب پس نذاش حرف بزنم و گفت: ببین منو دختر، نمیخوام تو این عمارت که هیچ. نمیخوام تو این ده هم باشی. فهمیدی؟ این پولو بگیر و سری گورتو گم کن و برو. و انگشت اشاره‌ش رو سمتم گرفت و ادامه داد: وای به حالت. وای به حالت اگه کسی از این قضیه خبردار بشه. اون وقت من میدونم و تو روزگارتو سیاه میکنم. بی سر و صدا گورتو گم میکنی و میری. تو همین 1-2 روزه. هرچی زودتر بهتر. حالا هم از جلو چشمم گم شو، برو بیرون که نمیخوام ریخت نحس تو ببینم. جای حرفی نبود. مجبور شدم پول ازش بگیرم و زیر لباسم پنهون کنم و از اتاق بزنم بیرون. از یه طرف ناراحت و عصبانی بودم به خاطر رفتار و حرفای هاجر خانم. از یه طرفم خوشحال بودم که رسول بالاخره حرف منو پیش مادرش زده. اما من آدمی نبودم که به این راحتی میدونو خالی کنم. باید هر جوری بود این موقعیت رو به گوش رسول میرسوندم. قطعاً وقتی میفهمید مادرش مخالفت کرده و حتی میخواد منو بفرسته برم، واکنشی نشون میداد. آخه اصلا من بیچاره کجا باید میرفتم؟
من کسی رو تو این دنیا نداشتم. پس هر طور شده بود باید خودم رو نجات میدادم از این مهلکه. رحیمه به محض دیدن من بدو اومد سمتم. بی توجه بهش از سالن زدم بیرون و صداش اومد که گفت هی تابان، با تو هم. بی حوصله برگشتم سمتش و گفتم چیه رحیمه؟ دستمو گرفت و کشید گوشه‌ای. چی شد؟ چی کارت داشت هاجر خانم؟ دستمو محکم از دستش بیرون کشیدم و گفتم اگه میخواست بفهمی بهت نمیگفت فری بیرون. رحیمه که حسابی هرسی شده بود نیشگونی از بازوم گرفت. نه، اینطور فایده نداره. آخرش خودم این زبونتو کوتاه میکنم. بهش پشت کردم و گفتم فقط مواظب باش برعکس نشه. آخه اگه بخت باهام یاری میکرد و وارد عمارت میشدم به عنوان عروس حاج جعفر، اولین کاری که میکردم دست رحیمه رو از همه چی کوتاه میکردم. حال خوبی نداشتم. اینکه توی اون سن باید خودمو به آب و آتیش میزدم و هر حرفی میشنیدم تا تازه بشم زن دوم مرد چشترونی مثل رسول باعث میشد حالم از خودم به هم بخوره. ولی من بین بد و بدتر به عقل ناقص خودم این راهی رو که در پیش گرفته بودم بهتر میدونستم. اینطور حداقل آیندم تباهتر از اینی که بود نمیشد. بی حال و بی رمق که وارد مطبخ شدم، حلیمه تا منو دید گفت این چه حال روزیه که داری؟ باز چی شده؟ هیچی. هاجر خانم چی کارت داشت؟ رنگ به روت نیست. هیچی بابا، ولم کن. هیچی که نشد حرف دختر. فرستاده دنبالت یعنی کار مهمی بوده. وگرنه کی تا حالا سابقه داشته که هاجر خانم پی تو بفرسته. اصلا دلم نمیخواست حلیمه چیزی بدونه. واسه همین بی جواب مطبخو ترک کردم و رفتم تو اتاقم. از پنجره کوچیکی که اون اتاق داشت و میشد کمی از حیاطو دید، نشستم به انتظار. تا بلکه بتونم ببینم کی رسول از اون حیاط میگذره. باید بهش میگفتم مادرش چیکار کرده. نزدیکای غروب بود اما خبری از رسول نبود. شب شد و بازم خبری نبود. دلم آشوب بود. اگه هاجر خانم رسول رو راضی کرده بود که منو رها کنه چی؟ اون وقت تکلیف من چی بود؟ نه تنها دست خورده شده بودم بلکه آواره هم میشدم. اون وقت باید چه گلی به سرم میگرفتم. یه جورایی ته دلم از کارایی که کرده بودم پشیمون بودم. لااقل اگه خفه خون گرفته بودم و دنبال رسول نیافتاده بودم تا اونو سمت خودم بکشونم و به اهدافم برسم، میتونستم تو همین عمارت روزگارم رو سپری کنم. واسه لحظاتی این افکار به ذهنم هجوم می آورد. اما دوباره میگفتم نه تابان، تو کار درستی داری انجام میدی. پا پس نکش و میدونو خالی نکن. یادم روز بعد صبح زود قبل از اینکه صبونه اهل خونه رو بدیم، هاجر خانم تو آستانه در مطبخ ظاهر شد. همه هول کرده سر پا ایستادن و سلام دادن. منم سلام دادم و واسه یه لحظه چش تو چش شدم که اشاره کرد برم بیرون. موقع رفتنم حلیمه زیر لب گفت میگم چیزی شده میگی نه؟ چی کارت داره؟ منم زیر لبی گفتم نمیدونم و رفتم بیرون. میدونستم بساط غیبت اون روز تو مطبخ سر من برپا میشه و اینکه هاجر خانم این 2 روزه با من چی کار داره، مخصوصا اون روز که خودش شخصا اومده بود تا دم در مطبخ و همچین کاری از هاجر خانم تقریبا بعید بود. اون زمانی به مطبخ می اومد که مهمونی، جشن عروسی یا مراسم خاصی داشتیم. اونم گهگاهی. از مطبخ زدم بیرون. داشت میرفت سمت حیاط، دنبالش رفتم. نزدیک حوض ایستاد و گفت تو که هنوز اینجایی؟ بله خانم جان، اما حرفم تموم نشده رسولو دیدم که با اسب از در عمارت اومد داخل. هاجر خانم سعی داشت منو پنهون کنه ولی دیر شده بود. رسول که ما رو دید از اسب پیاده شد و اومد طرفمون. هاجر خانم وقتی دید داره میاد سمتمون زیر لب گفت وای به حالت اگه حرفی بزنی. میدم زبونتو جوری کوتاه کنن که دیگه 2 کلمه حرف نتونی بزنی. رسول رسید و به ما لبخند پت و پهنی زد و گفت نه انگار زود دست به کار شدی. هاجر خانم چینی به ابروش داد. چه کنم؟ عقل نداری که؟ چرا دارم؟ خوبشم دارم. امروزم قراره با آقام حرف بزنم. نیاز نیست. خودم به آقات میگم. پس زودتر ننه. بعدم نگاهی به من انداخت و گذاشت و رفت. هاجر خانم دندوناشو به هم سابید و گفت چی کار کردی اینطور خواهانت شده؟ بگو ذلیل مرده. سرمو انداختم پایین و گفتم من هیچی به خدا. آخه رسول باید از کجا تو رو ببینه که اینطور خاطر خاط بشه؟ هان تا غروب نشده راهی میشی. اگه فردا صبح چشم باز کنم و تو این عمارت ببینمت، اون موقع حسابت با کرام الکاتبینه. اون وقت نه یا گریه‌زاری و التماس. اینا رو گفت و رفت سمت ساختمون. باید هر طور که شده بود رسولو میدیدم و میگفتم مادرش چه کرده. داشتم میرفتم سمت مطبخ که از دور دیدم رسول داره میاد سمت حوض. واسه همین قدممو آروم کردم تا نزدیکم بشه. پشت درختی پناه گرفتم و اونم اومد و خوشحال گفت امان از دست تو. آخرش مجبورم کردی این کارو بکنم.
البته چه بهتر. به جای یواشکی و جیره بندی دائم زنم میشی. اینو گفت و دستش اومد بیا سمت صورتم که خودم عقب کشیدم و ناراحت گفتم البته اگه هاجر خانوم بذاره. دستش که داشت سمت صورتم میومد تو هوا خوش شد و گفت یعنی چی؟ اون که داشت باهات حرف میزد. حتما بهت گفته قرار زن من بشی. چهرمو تو هم کردم و گفتم چه خوش خیالی شما. دستشو انداخت و گفت چطور؟ اگه بهت بگم جان بچه ها چیزی بهش نمیگی؟ آخه گفته زبونمو کوتاه میکنه اگه حرفی بزنم. اخماش تو هم رفت. مگه شهر هرته؟ گفتم ولی شاید مادرتون راست میگه. باید جوری رفتار میکردم که از دست مادرش شاکی بشه. نه از من که چغلی مادرش رو کردم. واسه همین همونطور مظلوم ادامه دادم. راست میگه. من باید برم. بری؟ کجا؟ نمیدونم. ولی حرف بی خود نزن. ببین منو. ننم گفته بری؟ آره. خب بالاخره اونم حقی داره. دوست نداره منو به عنوان عروسش ببینه. این مزخرفاتو تحویل من نده. این منم که باید بخوام. ننم چیکار است؟ وای به حالت تابان. وای به حالت پاتو از این عمارت بذاری بیرون. اون وقت خودم پیدات میکنم و جفاهاتو قلم میکنم. فهمیدی؟ اما هاجر خانوم. رسول دیگه وای نستا تا حرفمو بشنوه و گذاشت و رفت. اما دروغ چرا؟ لبخند موزیانه‌ای رو لب من نشست و با خودم گفتم همینه تابان، همینه. آفرین بهت دختر. نباید بذاری بلایی که این مرد سرت آورده تو رو از اون زندگی که آرزوشو داشتی دور کنه. از خودم راضی بودم. واسه همین لبخند به لب سمت مطبخ رفتم و وارد که شدم همه سرا برگشت سمت من. رحیمی که حسابی عصبی بود گفت سرتون به کار خودتون باشه. بس کنین این همه غیبت کردنو. آروم و بی سر و صدا رفتم نزدیک حلیمه که پرسید چه خبره؟ نمیدونم ولی شاید خبرای خوبی بشه. مثلا میگم بهت اینقدر عجله نکن. میدونستم حلیمه اگه بفهمه چی شده سرم غر میزنه. این که رسولا همه مرد ناپاکی میدونستن چیزی نبود که بشه روش سرپوش گذاشت. ولی خب من مجبور بودم. من دست خورده اون مرد بودم و هیچ کسی جز اون نمیتونست منو از این منجلاب نجات بده. از اون طرفم باید یه جوری به حلیمه میگفتم. چون اگه دیر میفهمید ازم دلخور و ناراحت میشد و حقم داشت. واسه این که من احساس میکردم اون جریان واقعا داشت جدی میشد. پس دیگه نمیشد از حلیمه مخفیش کنم. شب وقتی رفتیم تو اتاقمون تا بخوابیم حلیمه رو کرد بهم و گفت تابان تا کی میخوای سکوت کنی؟ نمیخوای بگی چی شده؟ تو رخت خواب هم دراز کشیدم و دستمو گذاشتم زیر سرم و گفتم چی بگم؟ هاجر خانم چی کاره داره این 2 روز؟ بی مقدمه گفتم میخواد از اینجا برم. شاید حتی فردا صبح قیامت بپا کنه که چرا هنوز هستم. با وحشت سر جاش نشست و گفت چی؟ بری؟ کجا؟ اصلا چرا بری؟ به خاطر پسرش. پسرش؟ کدوم پسرش؟ رسول خان. کمی فکر کرد و گفت دخل رسول خان به تو چیه؟ گفتم منم نفهمیدم. ولی میدونی که میخوان براش زن بگیرن. خب بگیرن. وای حلیمه تو خنگی یا خودتو به خنگی زدی؟ رسول منو خواسته دیگه. حلیمه با دهن باز هاج و واج نگام کرد و گفت هان. هیچی نگفتم و سکوت کردم تا خودش متوجه حرفام بشه. بعد از کمی گیر زدن گفت رسول غلط کرده با ایل و تبارش. گفتم جرأت داری جلوش بگو. جرأت کنه بیاد جلو اون وقت بهش میگم. اما صبر کن ببینم. تو انگار بعدت هم نیومده. آره. جوابشو ندادم که دستمو گرفت و مجبورم کرد بشینم و گفت منو نگاه کن تابان. نگو که تو. من چی حلیمه؟ دختر میفهمی چی میگی؟ حرف رسوله نه یه آدم درست سرمون. چه کنم که نمیتونستم به حلیمه بگم چه بلایی سرم اومده و مجبورم. برا همین از راه دیگه رفتم و گفتم خب رسول باشه. مهم اینه که چه زندگی میتونه بهم بده. خل شدی. مطمئنم تو رو جادو کردن. همون بهتر که به حرف هاجر خانم عمل کنی و بذاری و از این عمارت بری. حرفش تموم نشده بود که یکی در اتاق زد. حلیمه با تعجب برگشت سمت در و گفت یا خدا کیه این موقع شب؟ و پا شد و قفل پشت در رو باز کرد. پشت در اما هاجر خانم بود. به محض اینکه در باز شد سر خودش رو انداخت تو اتاق. نگاهی به حلیمه کرد و نگاهی به من و بی توجه به حلیمه با چشمایی که از عصبانیت کاسه خون شده بود گفت هنوز که اینجایی ذلیل مرده. سر پا وایسادم و گفتم خانم جان تنهایی کجا برم؟ من که تو این دنیا کسی رو ندارم. پس اون پولو واسه چی دادم بهت؟ دادم که بری. ببین دختر
من با هیچ کسی شوخی ندارم. پسر من انگار جادو شده. هرچی میگم یه چیز سربالا جواب میده. حلیمه بی توجه به اینکه جلو روش هاجر خانم وایساده گفت والا این دخترم جادو کردن. اما حرف از دهنش در نیومده فهمید که کار درستی نکرده و سکوت پیشه کرد. هاجر خانم گفت چه جادویی؟ این دختر از خداشم باشه. ولی من نمیخوام. معلوم نیست چطوری پسرمو گرفته تو مشتش. وگرنه پسر منو چه به کلفت جماعت. اون حتی نگاشم به اینجور دخترا نمیندازه. بعدم ادامه داد حلیمه تو انگار خبر داری. پس زودتر این دختر رو از اینجا ببر. اصلا خودت هم برو. اینو گفت و کیسه از زیر لباسش بیرون کشید و گفت اینم پول. فقط این دختر رو از این عمارت ببر. کلاً از این روستا ببرش. دیگه نمیخوام حتی 100 فرسخی این روستا ببینمش. حلیمه طفلک که حسابی وا رفته بود گفت چشم خانم جان. فقط یه روز مهلت بدید. فردا شب اینجا نباشید. همین. هاجر خانم اتمام حجت کرد و رفت. بعد از رفتنش حلیمه رو به من گفت تو یه چیزیت میشه. مطمئنم مغزت عیب کرده. خندیدم و گفتم شاید. نیشتو ببند و جمع کن که فردا باید بریم. من جایی نمیام حلیمه. تو خیلی بیجا میکنی. من میرم تو هم میبرم. من نمیام. دیوونه شدی واقعا. آخه کی دوست داره بشه زن مرد هرزه‌ای که زن و 4 تا بچه داره؟ تو که از خوشگلی و قد و بالا هیچ چی کم نداری. جوونی و میتونی 1000 تا شوهر خوب کنی. چرا رسول؟ گفتم میپرسی کی دوست داره زنش بشه؟ من. حرفیه. سری به نشونه تأسف تکون داد و گفت نه. مطمئن شدم سرت به یه جایی خورده. دیوونه شدی. حلیمه هرچی میخوای بگی بگو. اما من از اینجا جم نمیخورم. هیچ جا هم نمیرم. نه از این روستا که حتی از این عمارتم پامو بیرون نمیذارم. اون وقت فکر کردی هاجر خانم میشینه و میذاره تو بمونی؟ اگه خودت نری اون تو رو میفرسته که بری. خب اگه نتونست بفرسته چی؟ تو چت شده تابان؟ این کارا چیه؟ دختر مگه تو عیب و ایرادی داری که میخوای بشی زن اون مردک؟ عیب و ایراد؟ به دور و برت نگاه کن. تا کی باید کلفتی اهل خونه رو بکنم؟ من چیم از بقیه کمتره؟ چرا نباید بتونم مثل آدم زندگی کنم؟ چون ننه آقا ندارم؟ من زشتر از زن محمدم؟ والا نیستم. ولی چرا اون باید اونجوری زندگی کنه من اینجوری؟ هان میخوام مثل آدم زندگی کنم. میخوام جوری زندگی کنم که نخوام جلوی هر کس و ناکسی سرخم کنم. تا کی بشورم و بسابم برا اهل امارت؟ هان حلیمه اینو بفهم. من آدم کلفتی و نوکری نیستم. این تو ذات من نیست. حالا به جبر زمونه تو این شرایط قرار گرفتم. قرار نیست آخر عمرم تحمل کنم. باید از یه جایی به بعد خودمو نجات بدم. حلیمه نشست و در حالی که آرنجشو به زانوش تکیه داده بود و سرشو گرفته بود گفت تابان این حرف دلیل نمیشه که تو بخوای هوو بشی. اونم زن کی؟ رسولی که همه به بدنامی میشناسنش. رسول هر کسی هم که باشه پسر حاج جعفره و همین تموم عیب و ایراداشو میپوشونه. مهمتر از همه اینه که پول داره، ثروت داره. میتونم به اون زندگی که میخوام در کنارش برسم. نه، اینطور فایده نداره. عقلت پاره سنگ برمیداره. ولی خدا رو شکر من هنوز زندم و نمیذارم اینطور خودتو بدبخت کنی. فردا صبح علل طلوع از اینجا میریم. میریم حلیمه؟ کجا میریم؟ من و تو جایی رو داریم که بریم؟ چه میدونم؟ یه خراب شده‌ای پیدا میشه که من و تو بهش پناه ببریم. دلت خوشه. با این پول کجا میتونیم بریم؟ مثل آواره ها باید زندگی کنیم. میفهمی؟ بهتر از اینه که تو رو بدم دست اون رسول. اجبار که نیست. من با خواست خودم میخوام بهش جواب بدم. تو با رسول دیداری داشتی؟ حرفی زدی؟ با اینکه با این حرفش حسابی ترسیدم، ولی سری خودم رو جمع و جور کردم و حق به جانب گفتم برفرض که دیدار داشته باشم. ای خدا، عقل این دختر رو برگردون یا منو بکش و راحتم کن. ببینم تابان بهت دست زده. هان؟ نه حلیمه، نه. پس چه مرگته؟ کلافه گفتم 1 ساعته دارم قصه برات میگم حالا که بخت بهم رو کرده از کار کلفتی جدا بشم، نمیخوام لگد بزنم به بختم. همین. از کی تا حالا رسول شده بخت؟ چیزی نگفتم. اون شب تا خود صبح حلیمه برام حرف زد و من از این گوشم شنیدم و از اون گوشم بیرون فرستادم. اون حرف میزد و من نگاهم از پنجره توی حیاط میگشت تا بلکه رسولو ببینم. باید دوباره میدیدمش و بهش میگفتم مادرش بازم ازم چی خواسته. شاید میتونست کاری بکنه. هوا گرگ و میش بود که دیدم از در ساختمون زد بیرون. بی توجه به اینکه حلیمه داشت نصیحتم میکرد، از در اتاق زدم بیرون. هرچی هم صدام کرد بر نگشتم و رفتم پشت درخت نزدیک حوض ایستادم. رسول اومد لب حوض و من آروم صداش زدم. رسول خان. نگاش برگشت سمت من.
منو که دید اومد طرفم. رفتم جایی میونه درخت‌ها که پیدا نباشیم. اونم دور و بر پایید و اومد سمتم. منو که دید لبخندی زد و گفت چیه؟ دلت برام تنگ شده؟ نه. میترسم که سیما رو ببینه. این چیزا رو ولش کن. هاجر خانوم باز اومد سراغم. گفته امروز حتمی باید برم. لا اله الا الله. این ننه منم دیوونه شده. دیشب انقدر باهاش صحبت کردم که کاری به کارت نداشته باشه. گفتم نمیدونم. دیشب باز اومد گفت باید بری. جایی نمیری. فهمیدی؟ حتی اگه اومد و کارش به کتک کاری کشیدم، پاتو از این در بیرون نمیذاری. فهمیدی چی میگم تابان؟ اینا رو گفت و بعد رفت سمت ساختمون. میدونستم مادر و پسر رو به جون هم انداختم. ولی خب چاره‌ای نبود. اون روزها جعفر نبودش. شاید اگر اون تو ساختمون بود رسول میرفت پیش اون و اینطور همه اختیارات دست مادرش نمیافتاد. اون روز از اتاق بیرون نرفتم. حلیمه هم بعد از کلی قرولند کردن رفت تا به کارش برسه. در رو از داخل قفل کردم که یه وقت هاجر خانم نیاد سراغم. تا ظهر خبری نبود. نه سر و صدایی از داخل عمارت می اومد، نه کسی سراغم اومده بود. از پنجره اتاق دیدم ظرفای ناهار رو برگردوندم به مطبخ. پس ناهارم خورده شده بود. حواسم به حیاط بود که ضربه های محکم به در اتاق خورد و من یهو از جام پریدم بالا و دستم رو قلبم گذاشتم و آروم گفتم کیه؟ صدای حلیمه بود. منم. چرا درو بستی؟ سری پا شدم و قفل درو باز کردم و حمیده اومد داخل. با قیافه‌ای که پیدا بود از دستم عصبیه گفت پاشو که بدبخت شدی. گفتم بری داخل عمارت. وحشت زده گفتم چرا؟ به نظرت چرا؟ ببین تابان، من نمیدونم تو چه کردی که این بشر دورو برت میپلکه، ولی نکن. اشتباهه. زندگی تو نابود میکنی. به والله قسم تو مثل دختر نداشتم واسم عزیزی. حس مادری دارم نسبت بهت. حیفم میاد جوونی و زندگی تو اینجور بسوزونی. مخموم گفتم من کاری نکردم حلیمه. پس چرا اینطور سفت ایستاده؟ اینو از اون بپرسید، نه من. نکنه اون روز لب قنات. وای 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 حلیمه، باز گفتی قنات؟ ول کن دیگه. اینا رو گفتم و بی توجه به حلیمه دستی به سر و روم کشیدم و راه افتادم سمت ساختمون. میدونستم رسول همچنان داخله، چون از تو بیرون نرفته بود. دم در ساختمون اصلی عمارت یکی از زنا گفت هاجر خانم تو اتاق سومه، گفته بری اونجا. همونطور که میرفتم سمت اتاق 4 قد و لباسمو مرتب کردم. دم در که رسیدم صدای رسول اومد که داشت میگفت نه بهش دیگه نمیگی بره ها، اگه اون بره منم میرم دنبالش. ایستادم ببینم هاجر خانم چی میگه. در رو زدم و بعد از اذن ورود رفتم داخل. 2 تایی بالای اتاق نشسته بودن. بی توجه به رسول رو به هاجر خانم گفتم بله خانم، منو خواسته بودید. من به تو نگفتم برو، پس چرا هنوز اینجایی؟ نباید کم می آوردم. آب از سر من گذشته بود. حالا یه وجه بیشتر و کمتر فرقی نداشت. واسه همین گفتم شما گفتید برم خانم، اما پسرتون گفت اجازه ندارم برم. منم موندم این وسط که چیکار. نذاش حرفم تموم بشه و برگشت سمت رسول و گفت اینجا حرف منه، نه رسول. حاج جعفر مسئولیت تموم خدمه این عمارت رو به من سپرده. رسول یهو گفت نه چی داری میگی؟ پس من از صبح تا حالا دارم چی بهت میگم؟ نمیشه رسول، این دختر رو به عنوان عروس قبول ندارم. مگه دختر قحطه که بیام کلفتو بکنم عروسم؟ اما من این دختر رو میخوام مادر. بار اول که به میل خودت واسم زن گرفتی چی شد؟ خب حداقل این بار بذار به میل خودم باشه. منم قبول کنم، آقات قبول نمیکنه. من کاری که آقام میخواد رو بکنم اون قبول میکنه. نمیدونستم منظورش شکاریه. ولی یهو دیدم که هاجر خانم گفت آخه آدم انجام دادن حرف آقاتم نیستی. شما این دختر رو واسه من بگیر ننه. اگه من نگاه به زن دیگه ای انداختم ولی بخوای اینو بفرستی بره منم میرم دنبالش. نگاه پشت سرم هم نمی کنم و دیگه هرگز منو نمیبینید. هاجر خانم که دید رسول کوتاه بیا نیست از راه دیگه ای وارد شد و گفت جواب کت خدا رو چی بدیم؟ بگم کلفتمون شده هوای دخترتون؟ کت خدا که میخواست از ده خودشون یک کلفت بفرسته. مطمئن باشون بشنوه از همه خوشحالتر میشه. نگران اون نباش ننه. هاجر خانم عصبی و کلافه ادامه داد رسول آخه این دختر نه آخه و اما نداریم. یا قبول میکنی یا چی؟ برش میدارم و میرم پشت سرم و هم نگاه نمیکنم. چند بار باید یه چیزو بهتون بگم. قند تو دلم آب میشد. درسته که رسول آدم درستی نبود، ولی واسه منی که هیچ وقت تو زندگیم هیچ حامی نداشتم همین حمایت کوچیکم عین عسل میموند. در ضمن این نشون میداد که راهی که پیش گرفته بودم
داشت به هدف نزدیک میشد و من میتونستم از اون مصیبتی که واسم پیش اومده بود به بهترین نحو ممکن استفاده ببرم. هاجر خانم کلافه و عصبی گفت: ای بر ذات بد لعنت رسول، ببین به چه چیزایی ما رو گرفتار میکنی. من نمیتونم سر خود بگم آره. باید صبر کنیم آقات بیاد بعد. پس دیگه پاپه این دختر نمیشی که بره. آقامو هم بسوار به خودم. من راضیش میکنم. هاجر خانم رو به من گفت: وای به حالت. وای به حالت، یک کلمه از حرفایی که تو این اتاق شنیدی و زدی رو از این اتاق ببری بیرون. اون وقت من میدونم و تو. فکر نکن الان از مهلک نجات پیدا کردی، همیشه همینطوره. سرمو انداختم زیر و چیزی نگفتم که هاجر خانم رو به رسول گفت: تا آقات نیومده و حرفاتو باهاش نزدی کسی از این قضیه خبردار نمیشه. فهمیدی؟ تو هم همینطور تابان. حالا هم یالا برو سراغ کارت. خیالت راحت ننه. هیچ جا این حرفا درس پیدا نمیکنه. تابانم به کسی حرف نمیزنه. از در اتاق زدم بیرون. حتی اگه توی دلم خون گریه میکردم ولی داشتم به هدفم میرسیدم. شاید رسول آدم درستی نبود، ولی برای من و با شرایطی که برام پیش آورده بود بهترین موقعیت بود. تو مسیر خروج از ساختمون مریم زن محمد رو دیدم که از اتاقی اومد بیرون. با اینکه تازه باردار شده بود ولی اونقدر آسته آسته راه میرفت که انگار زن 9 ماهه بود. به محض دیدنم رو به من گفت: هی تو. دور و برم و نگاه کردم و دیدم کسی نیست و گفتم: با منی؟ پس با کیم؟ بیا اینجا ببینم. سری جلو رفتم و گفت: چرا تو این اتاق کلی رخت چرک مونده؟ سری ببر بشور و برگردون. گفتم: اما خانم من توی ساختمون کار نمی کنم که. من دارم بهت میگم ببر، وایسادی با من 1 به 2 میکنی. صداش حسابی بلند شده بود. واسه همین به گوش رسول هاجر خانم رسیده بود و اونا از اتاق اومدن بیرون و هاجر خانم گفت: چی شده مریم جان؟ مریم انگشت اشاره‌اش رو گرفت سمتم. این کلفت بیچشم رو به حرفم گوش نمیده خاله جان. رسول خواست چیزی بگه که هاجر خانم جلوشو گرفت و گفت: یکی دیگر رو صدا میکنم عزیزم. نمیخوام خاله، باید خودش انجام بده. رخت چرکامو باید این بشوره. هاجر خانم گفت: مریم جان خاله، با این شرایطت هرس خوردن برات خوب نیست. میگم بیام ببرن. تابان کارش این نیست. هست یا نیست باید. رسول اما دیگه نذاش مریم حرفشو تموم کنه و رو به من گفت: تابان تو برو کاری که بهت گفتم و انجام بده. تو هم دختر خاله، صداتو ننداز تو سرت. اینجا که سر کوه نیست. و اینطور شد که دیگه صدایی از مریم در نیومد. رفتم بیرون از ساختمون و تو دلم گفتم: پام برسه به این عمارت اول دم تو رو میشینم مریم خانم. حالا بشین و ببین. از توی ایوون که گذشتم و میخواستم از پله ها بیام پایین، چشمم خورد به مهین. مهین توی ایوون نشسته بود و بچه‌هاش داشتن بازی میکردن. دلم به حالش سوخت. گناه این زن چی بود که باید حبو سرش میومد؟ کلا زن بی زبونی بود. غرق تماشای زن و بچه رسول بودم که رسول پشت سر من اومد بیرون و گفت: آقام برگرده، کار تمومه و میای تو این عمارت. زیر لب گفتم: اگه مادرتون پشیمون نشه. منو نگاه، حرف من یکیه. خب اگه آقاتون راضی نشه چی؟ راضیش میکنم. تو فقط به این فکر کن که تا چند روز دیگه عروس منی. صدای هاجر خانم اما از پشت اومد که گفت: تابان اونجا چی کار میکنی؟ زودتر برگرد سر کارت. رسول مادر تو هم به کار و بارت برس. پاتون کردم و رفتم سمت مطبخ. حلیمه از همون طور منو که دید اومد طرفم. چی شد؟ هیچی. رفتم با مادر شوهرم حرف بزنم. ای درد نگیری. مادر شوهر چیه؟ خب ننه رسول میشه مادر شوهر دیگه. تو واقعا نمیخوای کوتاه بیای دختر؟ منم کوتاه بیام اون رسول کوتاه نمیاد. چی بگم؟ بگم پسرتون رو نمیخوام؟ به نظرت چی میشه؟ مگه حرف منه؟ اصلا خواستن و نخواستن من این وسط مطرح نیست. مهم اینه که رسول منو میخواد. حلیمه سری تکون داد و گفت: اینطور نمیشه. همین الان میریم جمع میکنیم و شبونه که همه خوابن میریم تا کسی هم خبردار نشه. پامو زمین کوبیدم و گفتم: ما جایی نداریم بریم. میریم چند تا ده بالاتر و پایینتر. بالاخره یه جای زیر این آسمون خدا واسه من و تو هم پیدا میشه. زل زدم تو چشمای حلیمه و گفتم: ببین حلیمه، من نمیخوام برم. میخوام به این موقعیت نه از دید تو، از دید خودم نگاه کنم. میخوام جوری زندگی کنم که نخوام کلفتی یکی مثل زن محمدو بکنم. میفهمی چی میگم یا نه؟ میخوام جوری زندگی کنم که یه زمانی منم بشم یکی مثل هاجر خانم، نه یکی مثل رحیمه شما. متاسف نگام کرد و گفت: با زن رسول شدن. میدونی این مرد؟ دستمو بالا آوردم و گفتم: میدونم. شاید من درستش کردم. خدا رو چه دیدی؟
گنده تر از تو هم نتونسته. اون وقت تو میتونی. کسی که ذاتش بده هیچ جوره درست نمیشه. حرف زدن اما با حلیمه اصلا فایده ای نداشت. خودمم میدونستم رسول بعد از اینکه خرش از پل گذشت منو هم مثل مهین میندازه یه گوشه. ولی خب امید داشتم به این که بتونم کمی بیارمش تو راه. آخه همیشه گفتن آدمی به امید زنده است. که البته من توی اون شرایط راه به جای دیگه‌ای هم نداشتم. با خودم میگفتم شاید تونستم از همین عشق و علاقه‌ای که بهم داره استفاده کنم و کمی رامش کنم. حتی اگه رامم نمیشد با شرایط من لااقل انگ بی‌آبرویی روی پیشونیم نمیخورد و از اون وضعیت کلفت و نوکریم نجات پیدا میکردم. واسه همین رو به حلیمه گفتم باشه حلیمه جون، هرچی تو میگی درست، ولی من این کارو میکنم. بعدم نایستادم ببینم چطور میخواد نصیحتم کنه و سرزنش. رفتم توی اتاق و در رو هم بستم. اون روزا کاری نمیکردم و همین رحیمه رو حسابی عصبانی کرده بود. جوری که به خونم تشنه بود و مدام صداش میومد که میگفت این تابان پدر سوخته کجاست؟ کجاست که کلی کار سرمون ریخته اما این ورپریده فکر کرده خانم امارته و صبح تا شب تو اتاقتون چپیده و در رو بسته. اما من بی توجه به اون کار خودم رو میکردم. صبح روز بعد تازه چشمامو باز کرده بودم که احساس کردم کسی توی اتاقه. حلیمه سر جاش نبود. خواستم بلند شم که دستی جلوی دهنم قرار گرفت و اینطور بود که ترس کل وجودمو گرفت. اما یهو متوجه هاجر خانم شدم که جلوی در ایستاده بود. جلو اومد و گفت اومدم باهات حرف بزنم. پس صدا در نمیاد. تو فکر کردی خبریه؟ فکر کردی رسول و خام خودت کردی منم خام میشم؟ نه دختر جون، کور خوندی. گفته بودم با پای خودت باید بری اما نرفتی. منم مجبورم به زور بفرستمت بری. حرفشو زد و اشاره کرد به کسی که پشت سرم قرار گرفته بود و دستشو روی دهنم گذاشته بود و ازش خواست منو بلند کنه. تقلا می‌کردم که نتونه، ولی زورش خیلی بیشتر از من بود. هاجر خانم که تقلای منو دید گفت زود ببرش تا اهالی خونه بیدار نشدن. نمیدونستم چی کار کنم. اگه موفق می‌شدن کارم تموم بود. هاجر خانم جلو میرفت و من و اون زنی که دم دهنمو گرفته بود پشت سرش داشت میرفت سمت طویله ها. حتما میخواست اونجا قایمم کنه. موقعی که میخواستیم وارد بشیم اون زن یکی از دستاشو شل کرد تا بتونه راحت‌تر کار کنه و منم از موقعیت استفاده کردم و با آرنج یکی محکم به پهلوش زدم و تا بخواد به خودش بیاد شروع کردم دویدن. باید رسول میفهمید مادرش چیکار کرده و چه کارایی میخواد انجام بده. صدای هاجر خانم اومد که گفت بدو بگیرش، زود باش، نذار در بره. ولی اون زن هیکلی نمیتونست پا به پای من بدوه. منم سریع رفتم سمت ساختمون و شروع کردم سر و صدا کردن. کمک کنید، میخوان جون منو بگیرن. از هر طرف کسی میومد. حلیمه از سمت مطبخ اومد سمتم و مهین و رسول و مریمم از ساختمون اومدن بیرون. رسول تا منو دید اومد سمتم و گفت چی شده؟ چرا کل خونه رو گذاشتی رو سرت؟ باید پیازداغشو زیاد میکردم. واسه همین خودم رو روی زمین انداختم و گفتم اون زن میخواست منو توی طویله سر به نیست کنه. اون زن هیکلی و چاقی که من تا حالا ندیده بودمش توی ساختمون تازه رسیده بود بهمون. رسول خیز برداشت سمتش و گفت تو کی هستی؟ چه غلطی میکردی اینجا؟ هان؟ هاجر خانم پیداش نبود اما معلوم بود نمیخواد خودشو نشون بده. زنم حرفی نمیزد که رسول باز بهش توپید و گفت با تو هم زنی که چی کار این دختر داشتی؟ هان؟ یکی از زنا جلو اومد و گفت رسول خان، این زن لاله، نمیتونه حرف بزنه. میشنوه ولی حرف نمیزنه. رسول با تعجب برگشت سمتش و گفت کیه؟ اصلا تو این عمارت چی کار داره؟ والا منم نمیدونم. در حالی که رسول داشت با اون یکی خدمه حرف میزد، هاجر خانم از پشت ساختمون اومد بیرون و انگار نه انگار که خودش جلو روی من داشته منو به سمت طویله ها میبرده گفت چه خبر سر صبحی اینجا؟ نگاهم به نگاهش افتاد. ابروی بالا انداخت یعنی هیچی نگم. رسول گفت نمیدونم ننه. تو این زن رو میشناسی؟ نه. آهان، روحان. این زن اینجا چی کار میکنه؟ سوال منم همینه ننه. داشته تابانو میدوزیده؟ تابان به چه کارش میاد آخه؟ جاش بود بگم تو خودت بهش گفته بودی. با خودت همدست شده بود. ولی سکوت کردم. باید چیزی ازش توی دستم داشتم. حلیمه اومد سمت منو از رو زمین بلند کرد. هاجر خانم اما رو کرد به من و گفت تابان، تو بگو چی کارت داشته؟ متعجب از سوالش گفتم نمیدونم. اومد توی اتاق و دهنمو بست و منو برد سمت طویله ها. شانس آوردم از دستش فرار کردم.
رسول نگاه مشکوکی به هم انداخت. تنها بود. در حالی که نگاهم روی هاجر خانم بود گفتم آره، ولی یه صدایی از پشت درخت اومد که گفت توی طویله باشه تا بعد بفرستمش بره. رسول نگاهش نشست روی هاجر خانم. انگار اونم شک داشت به این که مادرش دست داشته تو اون کار. هاجر خانم اما خودشو اصلا نباخته بود و با آرامش گفت شنیدم این زن گاهی سراغ دخترها و بچه‌های توی عمارت میره و اذیتشون میکنه و ترسوندتشون. اما خب باورم نشده بود. احتمالاً حالا هم همین بوده. رسول اما گفت نه گیریم که اینجوری بوده. چطور وارد عمارت ما شده؟ من چه میدونم رسول؟ صبح اول صبحی اصول دین میپرسی؟ حالا هم که هیچی نشده. جمع کنید این بساطو. یالا دیگه. هر کسی هم بره سر کار خودش. نبینم کسی این دورو بر وایساده باشه ها. همین امروز فرداست که حاج جعفر برمیگرده. نمیخوام کاری زمین مونده باشه. یالا بجنبین. هاجر خانوم حرفاشو زد و خیلی راحت انگار نخانی رفته و نخانی اومده رفت سمت ساختمون. و اینطور بود که کم کم همه متفرق شدن. حلیمه خواست منو ببره که رسول جلوشو گرفت و گفت تابان دستت امانت. هر بلایی سرش بیاد از چشم تو میبینم. فهمیدی؟ حلیمه چشمی گفت و راهی شدیم. به اتاق که رسیدیم درو که پشت سرش بس گفت چی شده تابان؟ این دیگه چی بود؟ دزدیدن کدوم صیغه یه دیگه؟ مگه من چقدر پامو از این اتاق گذاشتم بیرون که اومدن تو رو بدزدن؟ اصلا واسه چی بدزدنت؟ کلافه نشستم روی رخت خوابم و گفتم از هاجر خانوم بپرس. هاجر خانوم؟ آره، خودش اومد توی این اتاق و به اون زن گفت منو ببره. ولی وقتی فرار کردم اونم غیبش زد. پس چرا حرف نزدی؟ چی بگم حلیمه؟ بگم خانوم عمارت، زن جعفرخان بزرگ میخواسته منو بدزده؟ حرفا میزنی یا؟ نه اون گردن میگرفت نه کسی قبول میکرد این حرفا رو از من. ای خدا، آخرش یه بلایی سرت میاد دختر. تو رو خدا از خر شیطون بیا پایین و بیا تا با هم از اینجا بریم. نه حلیمه، من هیچ جا نمیرم. با این کاری که امروز میخواست سرم بیاره مصممتر شدم واسه ایستادن. اصلا هم دیگه پاپس نمیکشم. امان از دست تو، امان. اون روز دوباره از اتاق بیرون نیومدم. غروب روز بعد اما خبر رسید که حاج جعفر و محمد خان برگشتن و البته جهان خانم باهاشونه. و درست از همون لحظه بود که انتظار من شروع شد. اینکه هاجر خانم گفته بود حاج جعفر برگرده موضوع رو باهاش در میون میذاره. یادم 2 شب بود که حاج جعفر برگشته بود که یکی از زنای عمارت اومد دم در اتاق ما و گفت تابان، آقا گفتم بری براشون قلیون چاق کنی. نگاهم به نگاه حلیمه افتاد. میتونستم دلهره و استراب و ناراحتی رو از تو نگاش بخونم. ولی اهمیتی ندادم چون چاره‌ای نداشتم. رفتم سمت اتاقک. واردش که شدم آتیش به پا بود و حاج جعفر تنها بود. سلام دادم. آروم جوابمو داد و گفت آتیشو خودم به پا کردم. سرمو انداختم پایین و گفتم چرا شما؟ من که داشتم می اومدم. نشست لب تخت توی اتاق و من قلیونو آماده کردم و جلوش گذاشتم و گفتم امر دیگه ای نیست. بشین. خیلی واسم غیر منتظره بود که با ارباب یه جا بشینم. کم چیزی نبود. واسه همین گفتم همینطور راحتم. بشین دختر. با شنیدن صدای پرتحکمش بی اختیار گفتم چشم. و آروم طرف دیگه ی تخت نشستم. پوکی به قلیونش زد و دودش رو رها کرد و گفت هاجر خانم یه چیزایی میگفت. سرمو زیر انداختم که ادامه داد رسول خاطرخواد شده. درسته؟ باز هم چیزی نگفتم که خودش ادامه داد رسول پسر بزرگ منه. ولی خب میدونی که چطور آدمیه. گفتیم زنش بدیم شاید سر عقل بیاد که نیومد. حالا هم که پسردار نشده و دوباره زن میخواد خودش دست گذاشته روی تو. از من بپرسن میگم تو حیفی واسه رسول. ولی از طرفی هم میگم شاید بتونی سر عقل بیاریش. چون دختر با جنمی هستی. حاج جعفر که دید من کماکان سکوت کردم ادامه داد نمیخوای حرفی بزنی؟ نمیدونستم چی کار باید بکنم. به زور سرمو بلند کردم و نگاهم افتاد به چشمای حاج جعفر. مهربون و دلرحم بود و اینو میشد راحت از توی نگاهش هم فهمید. همونطور که چشم توی چشمم انداخته بود آروم گفت یه روزی من به خاطر این چشما چیا که نکشیدم. این حرفو زیر لب زمزمه وار گفته بود. اما من شنیدم. با تعجب نگاش کردم. از نوع نگاهم انگار متوجه شده بود که چیزی گفته که نباید میگفته. واسه همین سری خودشو جمع و جور کرد و گفت ببین دختر، من پسر خودمو خوب میشناسم. نمیخوام تو رو حروم کنم. ولی خاطر تو میخواد. تو هم انگار همچین بیمیل نیستی. چون هاجر خانم گفت بهت پیشنهاد داده بری. ولی تو موندگار شدی. منم اگه تو راضی باشی حرفی ندارم.
بساط عروسی رو هم به پا میکنم. فقط یه چیزی رو باید بدونی و بین خودمونم باشه. هر وقت هر جا هر مشکلی داشتی میای پیش من. فقط و فقط من. فهمیدی؟ زیر لب چشمی گفتم و ادامه داد. خیلی خوب. یه چیز دیگه میمونه، اونم اینه که حرف هیچ کس توی این عمارت رو قبول نمی‌کنی. تا زمانی که من چیزی بهت نگفتم، حرفی از کسی قبول نمی‌کنی. نمیگم نافرمانی کن، ولی با طناب کسی هم توی چاه نرو. این عمارت اونطوری که تو فکر می‌کنی نیست. متوجه حرفاش نبودم. شاید به نظر دیگرون داشت حرفای عادی میزد، ولی من متوجه بودم که عادی نیست حرفاش. اصلا عادی نبود که خان با دختری که کلفت خونش بود بشینه و در مورد این موارد حرف بزنه. حتی اگه اون دختر میخواست عروسش بشه. اینا حرفایی بود که بین زنا زده میشد. و اینکه حاج جعفر روبروم نشسته بود و درباره این مسائل حرف میزد جای تعجب داشت. ولی خب واسه من خیلی خوب بود. علنا داشت میگفت من پشتیبان و حامی تو هستم و این بالاترین چیزی بود که من بهش نیاز داشتم. حرفاشو که زد شروع کرد به قلیون کشیدن و باز تو همون حال قبلی آروم سمسمه کرد. شاید گذشته ها داره تکرار میشه. نمیدونم. گیج و سردرگم از حرفایی که از زبون حاج جعفر میشنیدم مات و مبهوت نگاش میکردم. متوجه نگاهم که شد سری تکون داد و گفت فردا هاجر خانوم هر کاری لازم باشه میکنه. فقط یه چیز دیگه هم بگم. اگه بتونی رسول و سر به راه کنی جوری از خجالتت در میام که خودت هم ندونی چطوری. سکوتی که تا اون موقع اختیار کرده بودم و کنار گذاشتم و گفتم و اگه نتونم میتونی. جربوزه و جنمشو داری. کمی از ذات مادر توی وجودت باشه همه چی رو حل میکنی. با تعجب گفتم مادرم؟ مگه شما میشناختیدش؟ همونجور متعجب منتظر جوابش بودم که سایه کسی افتاد توی اتاقک و بعد قامت جهان خان توی چارچوب در پیدا شد. هیچ دلم نمیخواست اون بفهمه ما در مورد چی حرف میزدیم. نمیدونم چرا، ولی یه جورایی ازش خجالت میکشیدم. جهان خان نگاهی به من انداخت و من از جا بلند شدم و سلام دادم و اونم که انگار اصلا نمیدونست من تو اون اتاقکم زیر لب گفت ببخشید، انگار مزاحم شدم. جعفر خان اشاره کرد و گفت نه پسرم، بیا با تابان آشنا شو. جهان خان سری تکون داد. نه عمو، مزاحم نشم بهتره. و اینکه دود زیادی توی اتاقه. برای شما هم زیاد خوب نیست عمو جان. حاج جعفر لبخندی زد و جهان خان زیر لب خداحافظی کرد و از اتاقک بیرون رفت. بعد از رفتنش رو به حاج جعفر کردم و گفتم ببخشید، اما نگفتید که شما مادرمو از کجا میشناختید؟ برو دختر، برو که فردا کار زیاد داریم. مشخص بود نمیخواد حرف بزنه، ولی اون اسم مادرمو آورده بود. این یعنی اینکه اون مادر منو میشناخت. کاش حرف میزد، کاش برام میگفت که مادرم کی بوده و چی شده. ولی انگار اونقدر دلش نمیخواست در مورد این موضوع صحبت کنه که زودتر از من از اتاقک خارج شد و رفت بیرون. انگار نمیخواست بمونه که من فرصت پیدا کنم دوباره ازش سوالی بپرسم. ایستادم تا آتیشو خاموش کنم و بعد برم. اما خیلی طولی نکشید که دوباره صدای پایی به گوشم رسید و پشت بندش هاجر خانم اومد داخل. اولش ترسیدم، ولی خودمو نباختم. نگاهش به در بود. انگار که نمیخواست کسی بفهمه اومده پیش من. بعد از اینکه مطمئن شد کسی نیست گفت حاج جعفر چی کارت داشت؟ هیچی خانم، قلیون خواسته بودن. این همه وقت. خب تا آتیش درست نذاش حرفم تموم بشه و گفت سغرا کبرا نچین. چی میگفت و تو چی گفتی؟ پس همین بود. میترسید ازش اسمی ببرم. لبخندی زدم و گفتم نگران نباشید. از اون روز و فراری دادن من توسط اون زن چیزی بهشون نگفتم مادر شوهر جان. یک خورده از این مدل صحبت کردن من دندوناشو رو هم فشرد و از لای دندونای کلید شدش گفت منو ببین، وای به حالت اگه حرفی بزنی. فهمیدی؟ حد و حدود خودت رو هم بدون. این چه مدل حرف زدنه؟ تو صورتش خیره نگاه کردم و گفتم فعلا نمیگم تا بعدش ببینم چی پیش میاد. و از در زدم بیرون. پشت دیوار اتاقک که رسیدم نفسم و پرهرس بیرون دادم. عجب کاری کرده بودم. علنا آتیش جنگ به هاجر خانم رو روشن کرده بودم. ولی خب من دلم گرم بود به پشتیبانی حاج جعفر و دلباختگی رسول. هنوز نفسم درست بالا نیومده بود که صدای جهان خان از پشت سرم باعث شد ترسیده دست روی قلبم بذارم و بگم یا خدا. دستاشو به نشونه تسلیم بالا برد. ببخشید خانم، نمیخواستم بترسی. گفتم شما عادتت همه جا سر راه همه سبز بشی، سر راه همه نه. پس قوره به نام من افتاده. لبخندی زد و گفت اینجوری بگیم بهتره. کاری دارید با من؟ کاری که نه.
اما راستش یه حس کنجکاوی و این که دوست دارم این حس کنجکاویمو برطرف کنی. حرفشو که شنیدم گفتم بفرمایید. ربطت با خانواده حاج عمو چیه؟ نگو خدمه‌ای که قبول نمی‌کنم. گویا رابطه تو فراتر از این حرفاست. راستش چند باریم با رسول دیدم تو، حالا هم با عمو. جا خورده از این همه رک بودنش گفتم رابطه ای نیست. من همیشه برای حاج جعفر قلیون چاق میکنم. رسول چی؟ اتفاقی بوده. الان بعد از عموم زن عموم اومد داخل و تو قبل از خانم این امارت از اتاقک زدی بیرون. این یعنی چی؟ خب حرفی با هاجر خانم نداشتم، اومدم بیرون. پس حتما من قوانین ارباب رعیتی رو اشتباه متوجه شدم. کلافه از سوال و جوابش گفتم شما چی دوست دارید بشنوید؟ قدمی به جلو برداشت و با همون صلابت و جذابیتی که داشت با جدیت گفت این که راستش رو به هم بگی. دروغی ندارم بگم آقا. عقب کشید و بی هیچ حرفی راه افتاد سمت ساختمون و من نگاهم موند پشت سر جهانخان. صبح روز بعد از همون دم در که وارد مطبخ شدم زنها با تعجب نگاه می‌کردن. در حدی که کلافه شدم و گفتم هان چیه؟ چه خبرتونه؟ مگه تا حالا منو ندیدین؟ یا نکنه جن دیدین؟ یکیشون گفت حرفایی که میزنن راسته تابان. حرف زیاد میزنن. کدوم یکیشو میگی؟ این که میخوای بشی عروس رسول خان. شونه‌ای بالا انداختم و گفتم از کجا این حرفا به شما رسیده؟ از داخل عمارت. پس حرفش علنی زده شده بود. حرفایی که از داخل عمارت می اومد بیرون یعنی علنا سر سفره صبونه و نهار و شام زده شده بود و اینطور بود که کل اهل عمارت از اون حرفا با خبر می شدن و بعدش هم به بیرون درس پیدا می کرد. روی سکوی گوشه مطبخ نشستم و گفتم یه چیزایی گفتن. یکی از زنا گفت دختر تو عجب شانسی داری. یا یکی دیگه‌شون گفت فقط تا وقتی پسر بزاد، بعدش رسول هر روز با یکیه. کلافه و عصبی گفتم خواهیم دید و از مطبخ زدم بیرون چون اصلا حوصله ی حرف و حدیثای این خاله زنکا رو نداشتم. با خودم گفتم مگه نه این که میخوام عروس عمارت بشم، پس دیگه کار کردن برام معنایی نداره. حاج جعفر گفته بود بساط عروسی به پا میکنه و همین دل منو گرم میکرد. تو حال خودم بودم که یکی از زنای عمارت اومد پیشم و گفت تابان داخل تو رو میخوان. بی‌حوصله گفتم باشه الان میام. بلند شدم و لباس و چارقدم و مرتب کردم و رفتم به سمت عمارت. وارد که شدم همه سر سفره صبونه بودن. سلام دادم که یهو نگاهم افتاد به لبخند پت و پهن رسول و یهو دیدم اخمای زن محمد رفت تو هم. اما مهین تفلک سر به زیر نشسته بود و همین باعث شد دل من بازم براش بسوزه. اما در کنار همه اینا نگاه پر از تعجب جهان بیشتر از همه واسم جلب توجه کرد. صدای حاج جعفر که بلند شد از فکر و خیال در اومدم. گلویی صاف کرد و گفت این دختر تابانه. همگیتون قطعاً میشناسیدش چون تو همین عمارت بزرگ شده. اما از امروز به عنوان عروس این خونه وارد این ساختمون میشه. بعدم اشاره کرد و گفت بشین دخترم. این حرف خیلی به دلم نشست. همون جایی که بودم خواستم بشینم که حاج جعفر گفت اونجا نه، بیا اینجا. پایین سفره جای خالی بود و همونجا نشستم. حاج جعفر رو به خدمتکارا گفت همه برید بیرون. تنها که شدیم دوباره رو کرد به جمع و گفت مهین عروس بزرگ ماست. همیشه هم احترامش واجبه. اینو نه برای تابان بلکه برای همه میگم. رسولم باید عدالت رو بین هر دو تا زنش رعایت کنه. فهمیدی؟ بعدم رو کرد به رسول و گفت فهمیدی رسول؟ رسول زیر لب گفت بله آقا جان حتما. حاج جعفر بعدش رو کرد به هاجر خانم و ادامه داد خانم شما هم هر کاری لازمه بکن که یه عروسی جمع و جور بگیریم. هاجر خانم که از شدت عصبانیت رنگ صورتش به قرمزی میزد گفت عروسی که نمیخواد حاجی. رسول زن دومشه. ساز و دهل دیگه نمیخواد. یه عقد ساده کنن و برن سر خونه زندگیشون. حاج جعفر اما بی توجه به اون گفت ولی تابان دختر مجرده و بار اوله که عروس میشه. قرار نیست شلوغش کنی ولی قرارم نیست این دختر حسرت به دل بمونه. هاجر خانم که انگار دیگه بحث و جایز نمیدونست زیر لب چشم میگفت ولی پیدا بود که دوست داره همونجا جون منو ازم بگیره. حاج جعفر ادامه داد دیگه بقیه‌ش هم دست خانوماست. بعدم اشاره کرد به جهان و رسول و محمد و گفت یالا پاشید شما هم که باید بریم. و آمد بلند شه بره که انگار چیزی یادش افتاده باشه گفت راستی تابان تو خواسته ای چیزی نداری؟ زیر بار اون همه نگاه نمیدونستم چی بگم. با این حال گفتم من نه یعنی مثلا چی؟ چه میدونم. مثلا تو این عمارت هر کسی یکی رو داره
که براش ببر و بیار کنه. تو کسی رو نمیخوای؟ حرف حاجی تموم نشده ناخودآگاه گفتم حلیمه. هاجر خانم اخماشو تو هم کشید. چه نیازیه؟ هنوز نه بباره نه بدار. حاجی نیم نگاهی بهش انداخت. خانم شما هم امروز همش ساز مخالف بزن. باشه؟ اینو گفت و از جا بلند شد و هاجر خانم دیگه سکوت کرد. مردا که رفتن بیرون 2 تا از خدمه‌های داخل ساختمون اومدن و سفره رو جمع کردن. من اونقدر سختی کشیده بودم که حتی فکر کردم به این که از این به بعد جلوی منم سفره جمع و پهن میشه خوشی عالمو به دلم میریخت. ولی از طرفی هم میدونستم فقط نباید دلخوش کنم به این کارا. باید کاری میکردم جای پا محکم بشه توی اون عمارت. رسول کم بلایی سرم نیورده بود که بخوام به این چیزای کم قانع بشم. شاید یه روزی همین چیزای کم نهایت آرزوی من بود. اما الان فرق داشت. من باید به بیشتر از اینا میرسیدم. باید به جایی میرسیدم که بتونم جا پای هاجر خانم بذارم. وای که اگه هاجر خانم میدونست من اون لحظه ها به چه چیزایی فکر میکنم قطعا سر به تنم نمیذاشت. سفره که جمع شد مهین بچه‌ش رو بغل گرفت و مشغول شیر دادن بهش شد. مریم اما گفت خاله جون کاش از بین کلفت و نوکرا انتخاب نکرده بودید. به خدا خوبیت نداره. هاجر خانومم چشم و ابروی اومد و گفت چه کنم خاله؟ فکر کردی من خیلی دلم خوشه؟ بعدم رو کرد به یکی از خدمه که هنوز داخل بود و گفت رحیمه رو صدا بزن بیاد. نگاه غضبناکش هم روی من بود. رحیمه که اومد داخل نگاهی به من انداخت و رو به هاجر خانم گفت بله خانم جان بفرمایید. رحیمه بفرست دنبال بلقیس بگو امروز هر کاری داره ول کنه بیاد اینجا. چشم خانم جان. بلقیس از اون زنای زبر و زرنگ بود که هر کاری تو ده ازش برمی اومد. از آرایشگری و دوخت و دوز بگیر تا بچه به دنیا آوردن. همه رو بلد بود و انجام میداد. فکر کردم میخواد بیاد برای دوخت و دوز و تمیزی صورتم. اما هاجر خانم رو به من گفت نشین اونجا مثل دیوونه ها بخند. هنوز که خبری نیست. برو دنبال کار و بارت. بی حرف از جا بلند شدم و رفتم بیرون. راستشون مدت بعد از شب عروسی محمد که رسول خیر ندیده اون بلا رو سرم آورده بود تا همون لحظه اونقدر ذهنم درگیر بود و روح و روانم آشفته بود از اون قضیه که یه نفس راحت نکشیده بودم. ولی اون لحظه حس می کردم همه چی دیگه تموم شده. واسه همینم بعد از مدتها نفسی از سر آسودگی کشیدم. میدونستم زندگی که انتخاب کردم قطعاً زندگی سختی خواهد بود. اونم با وجود مردی مثل رسول و مادر شوهری مثل هاجر خانم. ولی من میتونستم. یعنی باید میتونستم زندگی رو توی مشتم بگیرم و از اون وضعیت نهایت استفاده رو ببرم. چون من آدم تسلیم شدن نبودم. هیچ وقت نبودم. رفتم سمت حوض وسط حیاط و دیدم که رسول سوار بر اسب از خونه زد بیرون. میرفت سراغ باغای بالا. رسول هرچی که بود مرد کاری بود. با کارگر جماعت هم سازش داشت. برعکس برادرش محمد. واسه همونم بیشتر کارای مربوط به ده رو اون انجام میداد و حاج جعفر اجازه نمیداد محمد با کارگر در بیفته و کارای بیرون از ده با اون بود. کسی تو حیاط نبود. خواستم برم سمت باغچه پشت خونه. از اونجا میتونستم برسم به باغای بالا. هرچند نمیدونستم کجا میره. ولی بالاخره میتونستم پیداش کنم. اما هنوز قدم از قدم بر نداشته بودم که دیدم جهانخان داره میاد سمت حوض. دستشو به نشونه این که همونجا بمونم بالا آورد و من نمیتونستم راه فراری پیدا کنم. واسه همین اجباراً همونجا ایستادم. خودشو به من رسوند و طلبکار گفت که اینطور؟ چطور؟ پس رابطت با خانواده عمو این بوده. از دستش عصبی بودم. این مرد زیادی فضولی میکرد. واسه همین گفتم نفع و ضرری برای شما داره؟ با نگاه غضب‌آلودش گفت نفع و ضرر نه، ولی بعدم میاد یکی حالو فرضم کنه. جوری وانمود میکردی که از دست رسول فرار میکنی. ولی حالا به عنوان عروسش این چیه و اون چی؟ کدومو باور کنم؟ شونه بالا انداختم و گفتم هر کدومو دوست دارید. بعدم نایستادم ببینم چی میگه. رفتم سمت در باغچه و از اونجا هم رفتم سمت باغای بالاده. هنوز به باغ اولی نرسیده بودم که دیدم رسول اسبشو هی کرد سمت یکی از باغا. منم رفتم همون سمت. داشت اسبشو میبست به درخت که از پشت سر گفتم سلام. ناگهانی برگشت سمتم و گفت علیک سلام. تو اینجا چی کار میکنی؟ هیچی. دیدم اومدی این سمت، منم اومدم دنبالت. دیگه نیازی به دروغ و کلک نبود. باید هر جوری بود اونو وابسته خودم میکردم. میدونستم الان هر کاری میکنه فقط واسه خاطر اینه که منو به دست بیاره. ولی اینطور فایده نداشت.
من باید اونو جوری به خودم وابستش میکردم که خرش از پل که گذشتم خواهانم باشه. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که لبخندی زد و گفت چیه؟ تو هم دلتنگ میشی؟ نگاش کردم و گفتم نشم. چرا بشو؟ بعدم دستی به صورتش کشید و ادامه داد دیگه چیزی نمونده. روزا زود میگذره. میدونم. هاجر خانوم فرستاده دنبال بلقیس. فکر کنم برای دوخت و دوزه. بلقیس؟ آره دیگه. رسول اخماشو تو هم کشید و گفت نکنه برای چیز دیگه ای میاد. بی خبر از عالم گفتم مثلا چی؟ معاینه. بلقیس قبل از عروسی دخترا رو معاینه میکنه که ایو ایرادی نداشته باشن. سر مهینم اومده بود. یهو با شنیدن این حرف دنیا رو سرم خراب شد و به سختی لب باز کردم و گفتم یعنی اون وقت میفهمن ما؟ دستشو گذاشت جلوی دهنش. نترس. ولی شایدم باید بترسیم. ننه بفهمه نمیذاره این عقل سر بگیره. زانوهام سوس شد و خوردم زمین و دستمو گذاشتم رو سرم و گفتم اینطور که من بی‌آبرو میشم رسول. وای خدا، این دیگه چی بود؟ الان بلقیس از راه میرسه، من چی کار کنم؟ یه دقیقه آروم بگیر دختر. ساکت شدم و رسول کمی راه رفت و بعد گفت برگرد امارت. ولی نداره. من میرم قبل از رسیدن بلقیس ببینمش. چرا؟ اینقدر سوال جواب نکن. سری برگرد امارت. هر کاری هم ننه خواست بکنه بذار انجام بده. فهمیدی؟ به هیچ وجه تو روش نه نمیاری. مستحصل نالیدم. ولی میفهمن دختر نیستم. درستش میکنم. یالا برگرد امارت. هنوز نرفته بودم که پرید رو اسبش و رفت. منم بیرمق برگشتم امارت و رفتم سمت مطبخ. اما انگار ترس توی صورتم موج میزد که حلیم منو که دید گفت باز چته تابان؟ هیچی. پس چرا رنگ برو نداری؟ خوبم. چیزیم نیست حلیمه. در حالی که انگار تو دلم رخت میشستن مشغول کار و بارم شدم. اما زمان خیلی کند میگذشت و من هر بار با شنیدن صدای پایی از جا میپریدم و میترسیدم که یه وقت دنبالم نفرستاده باشن. نزدیکای ظهر بود که یکی از زنای داخل عمارت اومد دم در مطبخ و گفت تابان، هاجر خانم صدات کرده. حلیمه به جای من گفت چیزی شده؟ نه، بلقیس اومده. تابانو خواستم. با این حرفش همه نگاه ها نشست روی من و 2-3 نفری گفتن پس دیگه واقعا میخوای عروس عمارت بشی. بلقیس هم اومده معاینه. و بعدم همگی زدن زیر خنده. ترسیده از جا بلند شدم. حلیمه دستمو گرفت و گفت نه ترس جونم، هیچی نیست. با پاهای لرزون همراه زن شدم و رفتم داخل عمارت. هاجر خانم و بلقیس نشسته بودن و کنار هم چای میخوردن. سلام دادم و بلقیس نگاهی به من انداخت و گفت به به چه خوشگلم هست. نوش جون رسول خان. بعدم ریز ریز شروع کرد به خندیدن. هاجر خانم اما گفت دلم خونه بلقیس. من نمیخواستم که. رسول خودش خواست. بی خیال هاجر خانم. هم جوونه هم خوشگل. ایشالله به زودیم یه پسر میذاره بغلش. دیگه چی میخوای؟ چی بگم؟ اول معاینه بشه، من خیالم راحت بشه، بعد به چیزای دیگه فکر کنیم. خیالت راحت هاجر خانم. الان کارو تموم میکنم. هاجر خانم بلند شد و رو به من و بلقیس بیمیل گفت بیاید اینجا. وارد اتاق شدیم. هیچی توش نبود جز یه قالی. هاجر خانم گفت اینجا رو گذاشتم برای رسول و زن جدیدش. اتاق بزرگی بود. ولی من دوست داشتم طبقه بالای عمارت ساکن بشم. آخه تو همون چند دفعه‌ای که رفته بودم انگار آرامش اونجا بیشتر بود. ولی خب هیچی نگفتم. یعنی نمیتونستم بگم. تا به وقتش. هاجر خانم گوشه‌ای نشست و من شرمگین از این که اونم توی اتاقه یه گوشه وایساده بودم که بلقیس رو کرد به من. بیا دختر جون. بیا اینجا دراز بکش ببینمت. نگاهم روی هاجر خانم مونده بود. نمیدونستم رسول کاری از پیش برده یا نه. اما دلم عجیب آشوب بود. بلقیس خانم رد نگاهم رو که دید گفت نگاه به چی میکنی دختر؟ مادر شوهرته و به اندازه شوهرت حق داره که بدون اوضاع احوالت چطوره. زود باش بیا بگیر بخواب که 1000 تا کار دارم. با اینکه از خجالت داشتم آب میشدم و دلم میخواست زمین باز بشه و برم توش، ولی به اجبار دراز کشیدم. بلقیس شروع کرده معاینه و بعد از چند لحظه که برای من سالی گذشته بود شروع کرد به کل کشیدن. مبارک خانم جان، صحیح و سالمه. باورم نمیشد. اصلا باورم نمیشد که این مرحله رو اینطور گذرونده باشم. عین خواب میمون. یواشکی از گوشه رونم نیشگونی گرفتم تا ببینم خوابم یا بیدار. اما نه، خدا رو شکر بیدار بودم و طبل رسواییم زمین نیفتاده بود. نفسی از سر آسودگی کشیدم و گفتم پس رسول تونسته کارشو انجام بده.
و خدا رو شکر کردم که اون روز بی هوا رفتم دنبال رسول و اسم بلقیس خانومم جلوش آوردم که اگه نیورده بودم معلوم نبود چه بلایی به سرم می اومد. مطمئن بودم الان به جای کل کشیدن بلقیس خانوم منو از این عمارت پرت کرده بودم بیرون، ولی انگار خواست خدا بود که بیشتر از این عذاب نکشم. هاجر خانم پولی تو دست بلقیس گذاشت و رفت بیرون. خواستم بلند شم که بلقیس نذاشت. بازم کمی منو وارسی کرد و گفت خیلی خوش شانسی دختر. رسول خان خودش به دادت رسید. وگرنه. گفتم من اما میدونم دختر کیه که رسول خانو نشناسه. به زور بوده. نه. قطره اشک از گوشه چشمم چکید و سری تکون دادم که گفت حیف تو. حیف از تو و این همه جوونی و زیبایی. ولی چه میشه کرد؟ تقدیر هر آدمی یه طوره. حالا که تقدیری نواسط نوشته سعی کن تو مشتت بگیریش. هر مردی یه قلقی داره. قلقشو به دست بیار و بگیرش تو مشتت. شاید زمونه یه روز به کام تو هم چرخید. اینا رو گفت و بی حرف بلند شد. اشکایی که ناخودآگاه از چشمام روونه شده بود و پاک کردم و لباسمو مرتب کردم و رفتم بیرون. هاجر خانم رو به بلقیس گفت سپردم چند تا پارچه برات بیارن، چند دست لباس براش بدوز. یه روزم بیا بند بنداز صورتشو. چشم خانم جان، خودم واسه شب عروسیش آمادش میکنم. دست درد نکنه، میتونی بری. بلقیس که رفت هاجر خانم نگاهی به من انداخت. تو هم برو وسیله بیارین اتاقو تمیز کن. جایی که خودت میخوای بمونی. پس خودت هم تمیزش کن. اون که رفت منم رفتم سمت مطبخ. به حلیمه گفتم که واسه چی رفتم. اونم آروم دم گوشم گفت خب تابان. خب چی؟ همه چی خوب بود. الانم باید برم اتاقو تمیز کنم. اتاق چی؟ اتاقی که هاجر خانم بهمون داده. با هم میای؟ آره جونم میام. فقط چند لحظه وایسا کارمو تموم کنم. با هم میریم. اما هنوز راه نیافتاده بودیم که یکی از زن‌ها اومد دم در مطبخ و گفت تابان رسول خان کارت داره. رحیمه پشتش نازک کرد. میگم تابان میخوای دیگه اصلا نیا اینجا. تو که هیچ وقت اینجا نیستی و همش این ور و اونوری. کمی خم شدم و دستم رو سینم گذاشتم و گفتم بفرمایید و رفتم بیرون. رسول کنار حوض بود. توی حیاط رفت و آمد زیاد بود ولی انگار رسول دیگه هیچ ترسی نداشت از دیده شدنمون با هم. منم باید همینطور رفتار میکردم. باید عادت میکردم به این موضوع. واسه همین سرمو بالا گرفتم و با قدمای محکم رفتم سمتش که گفت چی شد؟ هیچی دیگه. همه چی خوب بود. اما بگو بلقیسو چطور راضی کردی؟ خب من کارمو خوب بلدم دیگه. باریکالایی گفتم که ادامه داد. الان کاری نداری با هم بریم باغ بالا؟ نه، فقط هاجر خانم گفته اتاقو تمیز کنم. تو تمیز کنی؟ سر به زیر گفتم آره، اتاقی که قراره من و تو توش بمونیم. یهو لبخند نشست رو لبش. چه خوبه با تو توی اتاق موندن. کمی صدامو آوردم پایین و مظلوم گفتم اما من دلم میخواست اتاقی از بالا بهمون بدن. اما این اتاق پایینه، درست کنار اتاق مریم و محمد خان. طوری نیست. یه چند وقت پایین میمونیم، بعد هر کدوم از اتاقای بالا رو خواستی واسه خودت بردار. نگاهمو انداختم تو نگاهش و گفتم واقعاً؟ بله واقعاً. دیگه هم نمیخواد تو مطبخ کار کنی. تا روزی که عقد میکنیم پیش حلیمه بمون، بعدش کار هر دوتون رو عوض میکنم. با تعجب گفتم هر دومون؟ آره دیگه، تو میشی زن من و کارت مشخصه. حلیمه هم بشه ندیمه مخصوص تو. لبخندی رو لبم نقش بست که گفت اینطوری نخن. این چند روز هم منو هوایی نکن. 2 دقیقه آروم بگیر دختر. حالا هم برگرد تو اتاقت. زیر لب چشمی گفتم که گفت درد نگیری دختر. روز و شب برام نذاشتی. با اینکه این حرفاش هیچ به مساقم خوش نمی اومد، اما سعی می کردم کم کم عادت کنم. اگه عادت نمی کردم زندگی واسم جهنم می شد. پس باید خو می گرفتم به حرفاشو، اونو به عنوان شوهرم می پذیرفتم. چون خودم خواسته بودم پا تو این مسیر بذارم. از اون طرف خودم می گفتم تابان، تو یه دختر 16 ساله تنها و بی کسی که هیچ وقت محبتی ندیدی. پس میتونی به این مرد که قرار شوهرت بشه و محرم ترین آدم بهت خوب بگیری. تا این حرفای عاشقونه‌ای که در گوش زمزمه میکنه واسط بشه مثل شهد عسل و بشینه به جونت. حالا یا خیلی زرنگ بود و میخواست با این حرفاش منو خام کنه، یا اینکه واقعا منو دوست داشت و از سر دوست داشتن این حرفا رو میزد. که البته من دلم میخواست مورد دوم باشه که بتونم افسارش رو توی دستم بگیرم. اون روز اتاقی که هاجر خانم بهم داده بود و با حلیمه حسابی تمیز کردیم. اما دقیقاً موقعی که داشتیم شیشه ها رو تمیز می‌کردیم، مریم اومد تو آستانه در ایستاد.
و همونطور که دست به سینه تکیه داده بود به چارچوب در گفت: حالا که دستتون به کاره، یه دستی هم به سر و گوش اتاق ما بکشید. پارچه‌ای که دستم بود انداختم و روبروش ایستادم و گفتم: شرمنده. هاجر خانم گفتن فقط این اتاقو تمیز کنم. شما هم کارتو بده به خدمتکارا بکنن. با یه حالت تحقیرآمیزی گفت: خب تو هم از اونایی. مگه نیستی؟ گفتم: بودم، اما الان دیگه نیستم. من الان عروس این عمارتم. کمی اومد جلو و فاصلمونو پر کرد و آروم گفت: روز خوش برات نمیذارم. اینجا حق خواهر من بود، نه تو یه عوضی. من اما کم نیوردم و با صدایی که تقریبا بلند بود گفتم: خب پس اگه حقش بود چرا نمون؟ چون افریته‌ای مثل تو نذاشت، وگرنه. و صدای هاجر خانم باعث شد مریم سکوت کنه و جمله‌شو تموم نکنه. مریم، کاری داری اینجا خاله جان؟ نه خاله جون، اومده بودم خسته نباشید به عروس تازه بدم. هاجر خانم نگاهی به من انداخت. کار تموم شد تابان؟ بله خانم جان. خیلی خوب، میتونی بری. چشم. با حلیمه از عمارت زدیم بیرون و حلیمه گفت: به نظرم به جای یه مادر شوهر 2 مادر شوهر داری. کی رو میگی حلیمه؟ مریم. آره دیگه. بالاخره هاجر خانم خالشه و به حرف و گفتشه. پس حواستو باید حسابی جمع کنی دختر، وگرنه کلات پس معرک است. کمی به فکر فرو رفتم و گفتم: یعنی به نظرت ممکنه با هم دست به یکی کنن و واسم توطئه بچینن؟ آره، البته میدونم تو دست شیطون از پشت میبندی، ولی خب باید حواست هم جمع کنی. میکنم. هر جا هم حواسم نبود تو به هم میگی. این جمله رو که گفتم یهو سوق زده دستامو به هم کوبیدم و گفتم: وای حلیمه، یادم رفته بود اینو بهت بگم. میدونی حاج جعفر به هم چی گفت؟ با تعجب نگام کرد و گفت: نه. به هم گفت کسی برا خودت میخوای؟ منم گفتم تو رو میخوام. چی میگی دختر؟ به خدا حلیمه، بهش گفتم تو رو میخوام که همیشه پیش خودم باشی. حلیمه که هاج و واج مونده بود گفت: پس کارای مطبخ اونو ولش کن. رسول گفت بعد از عقد ما دیگه نمیخواد تو مطبخ کار کنی. واقعا تابان؟ آره، مگه من با تو شوخی دارم؟ هیچ وقت تو عمرم حلیمه رو اونقدر خوشحال ندیده بودم. لپاش از شدت خوشحالی گل انداخته بود و همون جوری پرید صورتم و بوسید و گفت: الهی خدا خیرت بده دختر. میدونستم این دختری که از بچگی به دندون کشیدم یه روز میشه این بچه خودم. الهی خوشبخت بشی. الهی دست به خاکستر میزنی طلا بشه. خنده شیطنت آمیزی کردم و گفتم: چی شد؟ تو که مخالف این ازدواج بودی خانم. یهو خودشو جمع و جور کرد. هنوزم مخالفم. لیاقت تو خیلی بیشتر از رسوله. ولی خب وقتی خودت میخوای فقط میشه گفت خدا خوشبختت کنه. همون روز موقع بردن شام یادم رحیمه گفت: یه نفر کمتر سر سفره میشینه. حلیمه هم بی خیال گفت: ظهر که همه بودن آبجی. بودن، اما جهان خان بی خبر برگشته. چرا؟ والا ازش نپرسیدم حلیمه. من چه میدونم؟ گویا کار یهویی داشته رفته. یادمه 2-3 روز بعد از اون روزا یه روز هاجر خانم فرستاد پیم. وارد عمارت که شدم متوجه اومدن بلقیس شدم. همونطور که نشسته بود با دیدنم لبخندی زد و گفت: ماشاءالله، 1000 ماشاءالله. به این میگن عروس. بیا بشین تا این صورت قرص قمرتو واسط بند بندازم. و اینطور بود که وارد یکی از اتاقا شدیم. هاجر خانم و مهین و مریم هم نشسته بودن. بلقیس منو برد بالای اتاق و گفت: اول کار عروس. با این حرفش نگاهم ناخودآگاه نشست روی صورت مهین. سرش طبق معمول همیشه زیر بود. توی اون مدت وقت نشده بود باهاش حرف بزنم. اما دلم خیلی براش میسوخت. آخه طفلک زبون بسته، زبون دفاع هم نداشت. تو این مدت حتی یه بارم نشنیده بودم کسی بگه مهین دربارت حرفی زده. بلقیس دست به کار شد و با هر بندی که مینداخت آخه من در میومد. دست آخرم گفت: آخه عروس انقدر نازدار، ولی ماشاءالله صورتت برق افتاده. این ماه شب 14 میدرخشی. راست میگفت. خودمو که تو آینه دیدم تعجب کردم. ابروهام تمیز شده بود و چشمم خودشو بهتر نشون میداد و احساس میکردم سفیدی پوستم چند برابر از قبل شده. لبخند رضایت روی لبم نشست و گفتم: دست درد نکنه بلقیس خانم. خندید و گفت: والا دست ننه آقات درد نکنه با ساختن این بچه. هاجر خانم با این حرفش یهو بهش توپید و گفت: بلقیس خودش رو جمع و جور کرد. ببخشید خانم جان، مزاح کردم. حالا هم اگه میشه شما بفرمایید تا صورتتون رو بند بندازم. هاجر خانم اومد جای من نشست و من رفتم کنار مهین نشستم. دختر آخریش تو بغلش بود. نگاش کردم و با انگشت اشارم صورتش رو نوازش دادم و آروم گفتم: چه نازه ماشاءالله.
جوابی بهم نداد. انگار دلش نمیخواست حتی با هم حرف بزنه. خب حقم داشت. کی از هووش خوشش میومد که مهین خوشش بیاد؟ من و مهین نقطه مقابل هم بودیم. مهین زن قشنگی بود. هیکلی و توپلی بود. البته روزای اولی که اومده بود امارت رو هم خوب یادمه. از همون اول توپل بود. ولی حالا با 4 تا زایمان حسابی چاق شده بود. هاجر خانم که کارش تموم شد، مهین رو صدا زدن. آروم گفتم میخوای بچه رو بده من واسط نگه دارم. انگار دلش نمیخواست. ولی خب من ازش گرفتم و مشغول بازی کردن باهاش شدم. تا مهین بخواد بره مریم خودشو کنارم کشید و آروم در گوشم گفت لیاقت کلفت خونه همین نگهداری از بچه هبوشه. برگشتم و غضب‌آلود نگاش کردم و گفتم ایشالله خدا سرت بیاره. متعجب از جواب دندون شکنی که بهش داده بودم با غضب نگام کرد و دیگه هیچی نگفت. دم این زنو باید میچیدم. نباید اجازه میدادم اینطور قدلم کنه واسم. هاجر خانم در حالی که آینه به دست داشت صورتشو وارسی میکرد گفت پس فردا شب عقد کنونه. دخترا رو هم خبر کردم بیان. حاج جعفر گفته شلوغش نکنی. همون خودمون باشیم و یه عقد بخونم برن هجله. بلقیس همونطور که صورت مهینو بند مینداخت گفت خانم جان اگه اجازه بدید خودم میام برا بردن دستمال. هاجر خانم آسوده خاطر گفت خوب کاری میکنی. دست درد نکنه. با این حرفاشون اما حس کردم سرخ شدم. منظورشون از دستمالو میدونستم و من دستمالی نداشتم اون شب و این موضوع رو به جز من و رسول فقط بلقیس بود که میدونست. اون روز کار همه که تموم شد هاجر خانم گفت تابان تو بمون لباسی که بلقیس آورده رو بپوش اندازه کنه. چشمی زیر لب گفتم و همونجا نشستم. بعد از رفتن همه بلقیس گفت لباساتو در بیار و اینو بپوش. یه لباس شیری رنگ بود با منجوق‌دوزی‌های خوشگل. دلم براش رفته بود و بی اختیار گفتم چقدر خوشگله. بپوش ببینم نیمچه عروس. با تعجب گفتم نیمچه؟ آره دیگه. پس فردا عروسیته میخوام ببینم دستمالو میخوای چیکار کنی؟ سوالی نگاش کردم که گفت اونم با این مادر شوهر. تا دستمالو نگیره سر رو بالش نمیذاره. نگران و مستعسل گفتم خب چی میشه؟ همونطور که دورم میچرخید و لباسو اندازه میکرد گفت اونشو دیگه باید رسول خان یه فکری براش بکنه. با این حرفش یهو رنگ از رخم پرید. رنگ روی پریده و ترس تو نگاهمو که دید گفت نه ترس دختر جون. اون رسولی که من دیدم بدو اومد و کیسه پولی تو دست من گذاشت که موقع معاینه درست حرف بزنم حتما فکریم برای اون شب کرده. حرفی نزدم. راستش نمیدونستم تا چه حد میشه به بلقیس اعتماد کرد یا تا چه حد میشه پیش این آدما حرف زد. اونم دیگه چیزی نگفت. لباسو که اندازه زد صدا زد هاجر خانوم تمومه بیاید داخل. هاجر خانوم و پشت سرش مریم و مهین اومدن داخل. مهین سرشو بلندم نکرد. ولی مریم صورتش یه حالی بود که نشون میداد حسابی زورش گرفته و هاجر خانمم نیمچه لبخندی زد و گفت باز جای شکرش باقیه. رسول اگه از خدم زن انتخاب کرده حداقل قشنگه. مریم که نتونست طاقت بیاره گفت خاله جون قشنگی که نون و آب نمیشه. باید اصالت داشته باشی. بلقیس که پیدا بود دل خوشی از مریم نداره رو کرد بهش. این حرف من آویزه گوشت مریم خانم جان. برای مرد یکی خوشگلی نون و آبه یکی کار بلدیش. مریم اخماشو کرد تو هم و گفت دست درد نکنه بلقیس. یعنی میگی من زشتم؟ لال بمیرم خانم جان اگه این حرفو بزنم. عروسای هاجر خانم و حاج جعفر همه خوشگلن. کلی گفتم. وسط البته مهمتر از همه اینه که کار بلد باشه. مردو بگیره تو مشتش. مریم دیگه نایستاد حرفای بلقیسو بشنوه و گفت خاله جون من از بس سر پا موندم کمرم درد گرفت. میخوام برم یکم استراحت کنم. بلقیسم که دیگه اندازه هاشو زده بود به من گفت لباسو در بیارم. خودش و هاجر خانمم رفتم بیرون. حالا دیگه فقط مهین مونده بود تو آسونه در و از نظر من موقعیت مناسبی بود که بتونم باهاش حرف بزنم. واسه همین آروم مچ دستشو گرفتم و کشیدمش تو اتاق و گفتم خوب شد رفتن. میشه چند لحظه بیای داخل؟ هاج و واج منو نگاه کرد. نشستم و اونو هم به زور نشوندم و گفتم ببین مهین خانم جون من دشمنت نیستم. باشه؟ پوزخندی زد. دوستمم نیستی. هوومی. سرمو انداختم زیر و گفتم به خدا که منم دلم نمیخواست اینجوری بشه. منم دلم نمیخواست هووی کسی بشم. به خدا که از سر ناچاریه. ولی قول میدم هیچ وقت دشمنت نباشم. یعنی نمیخوام که با هم دشمن باشیم. اما دوستم نیستیم. ولی میتونیم باشیم. کی با هووش دوستی کرده که ما بکنیم؟ هیچکی نکرده. ولی ما میتونیم. همیشه یه اولین نفری باید وجود داشته باشه.
انگار حرفام پشیزی واسش ارزش نداشته باشه، بلند شد و گفت پیدا زبون چرب و نرمی داری و همینطوری رسولو خام کردی. حالا هم میخوای منو خام کنی؟ نه. بلند شدم و گفتم من همچین منظوری نداشتم این خانم جان. مهین بی حرف از اتاق زد بیرون. شونه‌ای بالا انداختم و گفتم من کاری که لازم بود و کردم و حرفی که باید میزدم و زدم. بقیه‌اش با خودشه. خدایا خودت تو این مسیر به من کمک کن. لباسو در آوردم و لباسای خودمو پوشیدم و رفتم بیرون. اما بلقیس خانم نبود. هاجر خانم به جاش اونجا ایستاده بود و گفت تابان یه سری وسیله گذاشتم اتاقی که تمیزش کردی. برو مرتبشون کن. چشمی گفتم و وارد اتاق شدم و درو هم پشت سرم بستم. یه دست رخت خواب بود و یه جفت پشتی و یه تشکچه و آینه قرآنی روی تاقچه و یه گنجه که خالی بود. به پنجره اون اتاقم پرده نو بست کرده بودن. درسته به قشنگی پرده اتاقای دیگه نبود، ولی واسه من حکم پارچه ابریشمو داشت. وسایلو جاگیر کردم که هاجر خانم درو باز کرد و اومد داخل. نگاهی دورو بر انداخت و گفت همینا واسط کافیه. همه سر یه سفره میشینیم. دیگه نیازی به کاسه بشقاب نبود. با زبون خوش گفتم دستتون درد نکنه. واسه همینا هم خیلی ازتون ممنونم. اومد داخل و درو بست و به هم نزدیک شد و همونطور که ایستاده بودم چونمو گرفت و گفت ببین منو دختر، فکر نکن به عنوان عروس قبولت کردم. تو فقط واسه این اومدی اینجا که واسه رسولم پسر بزایی. فهمیدی؟ اگه ببینم یا بشنوم یا حتی باد به گوشم برسونه که با عروسای دیگم بدرفتاری کردی، من میدونم و تو. فهمیدی؟ همونطور که چونم تو دستش بود گفتم خانم جان، اصلاً دلیلی برای بدرفتاری نیست. از تو هیچ چیزی بعید نیست. مار خوشخط و خالی که تونسته تا اینجا نفوذ کنه بدترشو هم میکنه. حالا که تونستی بچه‌مو خام کنی حتما کارای دیگه‌ای هم میتونی بکنی. من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم دختر. 100 تای مثل تو رو بردم لب چشمه و تشنه برگردوندم. با این حرفایی که هاجر خانم زده بود پشت پلکام میسوخت و اشکام دنبال راهی بودن تا خودشونو رها کنن. ولی نباید گریه میکردم. باید سفت و سخت میایستادم. در اتاق که زده شد بالاخره چونمو رها کرد و گفت وای به حالت اگه چغلی کنی. اون وقت من میدونم و تو. اینجا رو واسه تبدیل به جهنمی میکنم که تو مخیلتم نگنجه. بعدم به کسی که پشت در بود گفت بله. در اتاق باز شد و یکی از زنای خدمه امارت اومد داخل. خانم جان، جعفر خان اومدن. با شما و عروسای امارت کار دارن. باشه، برو منم میام. بعدم رو کرد به من. یالا برگرد سر کارت. اینو گفت و رفت بیرون. دلم میخواست همونجا قدرتی داشتم که کارش رو یه سره میکردم. نشستم رو رخت خوابا و گفتم حالا صبر کن و ببین چه کارایی بلدم هاجر خانم. بچرخ تا بچرخیم. داشتم با خودم کلنجار میرفتم که دوباره در اتاقو باز کردم. بازم همون زن بود که گفت جعفر خان شما رو هم خواسته. ممنون. برو الان میام. اشکایی که گونه‌مو تر کرده بود و پاک کردم و رفتم بیرون. بالای سالن مهمونخونه ها جعفر نشسته بود و دو طرفش رسول و محمد. هاجر خانم گوشه دیگه از مهمونخونه تکیه به دیوار نشسته بود و مریم هم کنارش بود. مهینم روبروشون. سلام دادم. حاج جعفر با لبخند جوابمو داد و رو به هاجر خانم گفت از امروز هر وقت گفتم عروس خانوما تابانم جزشونه. نخوام تک تک صدا کنم. هاجر خانم با اینکه زورش می اومد گفت چشم حاجی. حاجی رو کرد به من. بشین دخترم. کمی با فاصله از مهین نشستم. نگاه رسول اما کامل روم بود و سنگینیشو حس می کردم که حاج جعفر شروع کرد به صحبت کردن. پس فردا شب انشاءالله عقد کنونو برگزار می کنیم. مهین دخترم. میدونم سخته برات بابا. ولی خب چاره ای نیست. گویا خودت هم قبول کردی که رسول زن بگیره. مهین تفلک آروم گفت بله خیلی خوب. خوبه. هاجر خانم دخترا رو دعوت گرفته یه عروسی جمع و جور میگیریم. خبر به خانواده جهانگیر خدا بیامرزم دادم. ولی جهان خبر فرستاده که نمیتونه بیاد و انشالله برای عید نوروز میان. و خب طبق چیزی که برای عروسای دیگه انجام دادم برای تابانم انجام میدم. برای هر کدوم از اون دوتا عروس یه باغ مهر کردم. برای تابانم یه باغ بغل مهریه مهین رو مهر میکنم. تو دلم عروسی برپا بود. فکر نمی‌کردم چیزی به عنوان مهریه برام در نظر بگیرن. ولی حاج جعفر هم ردیف عروسای دیگه‌اش بهم قرار بود مهریه بده. واسه همین آروم گفتم دست شما درد نکنه. ممنونم. هاجر خانم اما طاقت نیورد. حاجی، همتراس اون دوتا عروس این کار درستیه؟ بله که درسته خانم. بالاخره عروسمونه. مثل مهین و مریم. اما آخه زن دوم بعدم حتی میبینی که یه بزرگتر از جانبش نیست. یعنی کسی رو نداره. کلفت امارتمون بوده.
حاج جعفر یه جوش آورد و عصبانی گفت این حرفا رو قبلا زدیم خانم. منم جوابتو دادم. دیگه هم نمیخوام چیزی بشنوم. با این حرفای حاج جعفر منم ترسیدم. چه برسه به هاجر خانم. واقعا عصبانی بود و من تا اون روز این حد از عصبانیتش رو ندیده بودم. هاجر خانم سکوت کرد و حاج جعفر دستی به محاسنش کشید و گفت لا اله الا الله. بر شیطون لعنت. همین که گفتم. رسول، روی حرفم با تو هم هست. تابان از 2 روز دیگه زنت میشه. حق نداری از گل نازکتر بهش بگی. دقیقاً عین مهین. اینم بگم که هوای مهینو هم باید 2 برابر از قبل داشته باشی. رسول سر به زیر گفت چشم آقا جون. حاج جعفر رو کرد به من. حلیمه هم از روزی که تابان اومد تو این عمارت میاد اینجا. هاجر خانم، شما هم صحبت کن، دیگه توی مطبخ کار نمیکنه. بعدم از جا بلند شد و بقیه هم بلند شدن و گفت این 2 روز درگیری و ناراحتی نمیخوام. کارا رو راست و درست انجام بدید. رسول و تابان و مهین با من بیاید تو اتاق، کارتون دارن. و راه افتاد سمت اتاقی. رسولم کنارش میرفت. هاجر خانم عصبی نشست سر جاشو. شنیدم که گفت باز پای اینا به عمارت باز شد. اینا منظورش از اینا من بودم، چون بقیه که از قبل توی عمارت بودن. ولی چرا گفت باز پاشون باز شد؟ دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.